در سندروم‌های حاد کرونری توجه به معاینه فیزیکی، سطح آنزیم قلبی و نتایج اکوکاردیوگرافی بسیار مهمه، ولی نوار قلب همچنان سنگ بنای تشخیص، شدت، گستردگی و لزوم انجام اقدامات تهاجمی در این بیمارانه. تشخیص آنفارکتوس ترانسمورال از یک ایسکمی میوکارد ساب اندوکاردیال با کمک نوار قلب امکان پذیره، اما باید به دو نکته مهم هم توجه کرد. یکی نحوه اخذ صحیح نوار قلب و استفاده از لیدهای اختصاصی اضافی در موارد مناقشه برانگیز، و دیگری توجه به تغییرات نوار قلب در طول زمان و همزمان با تغییرات شرایط بالینی هست. باید همواره این مسئله را یادآور شد که نوار قلب روند فعالیت الکتریکی قلب را در یک زمان مشخص و ثابت نشان می‌دهد، در حالی که شرایط ایسکمی میوکارد در طول زمان باید مورد ارزیابی قرار گیرد. سلام، من دکتر فرجام از کانال ECG کلینیک هستم و از شما دعوت می کنم تا این ویدیوی آموزشی را تا پایان ملاحظه بفرمایید. مرد مسنی با سابقه بیماری آلزایمر، دیابت و نارسایی کلیه به دلیل بیقراری، تهوع و استفراغ و افت شدید فشار خون به اورژانس بیمارستان آورده میشه. نوار قلبی را که ملاحظه میکنید به هنگام بستری از بیمار اخذ میشود. چه یافته هایی در این نوار قلب برای شما مهمه و غیر از اقدامات اولیه مانند تجویز اکسیژن و ارزیابی فشار خون، سطح هوشیاری و معاینه عصبی، از چه داروها و روش‌هایی برای پایدار کردن شرایط همودینامیکی بیمار استفاده می‌کنید؟ بر اساس شرح حال، معاینه فیزیکی و بیماری‌های همراه مانند دیابت، سندروم حاد کرونری در صدر تشخیص افتراقی‌های بیمار قرار گرفت. در سمع ریه‌ها رال واضحی شنیده نشد و سمع قلب نیز تاکیکارد با صداهای مبهم بود. شریان کاروتید و نبض دیستال اندام فوقانی و تحتانی به سختی قابل لمس بودند و رگ جگولار تا حدودی برجسته به نظر می رسید. در این مرحله چه پیشنهادی برای تکمیل ارزیابی نوار قلب به عنوان مهمترین تست تشخیصی پیشنهاد می کنید؟ پس از آماده شدن جواب آزمایشات اولیه و ارزیابی سطح قند و کراتینین، افزایش 20 برابری تروپونین نشانگر تایید آنفارکتوس قلبی بود. بلافاصله اکوکاردیوگرافی در بالین بیمار انجام شد. تصاویر اولیه بیانگر دیسفانکشن و اتساع قابل توجه بطن راست بود، هرچند فشار شریان ریوی افزایش نیافته بود. در مجموع شواهدی از آمبولی ریه در اکوکاردیوگرافی دیده نشد. به نظر شما چه اقدامی در این مرحله بیشتر به تشخیص و درمان کمک می‌کند؟ یک بار دیگر به نوار قلب بیمار نگاهی بیندازید. در این نوار قلب استاندارد ریتم قلب سینوسی با PAC های فراوان است. در لیدهای اندامی تغییرات مهمی در کمپلکس های بطنی و قطعه STT دیده نمی شود، اما در لیدهای پریکوردیال قضیه متفاوت است. همان گونه که شما هم ملاحظه می کنید، نسبت به آمپلیتود QRS موج T افزایش یافته و حالت قرینه و برود بیس دارد. از طرفی قطعه ST تا حدودی فرم محدب یافته و حدود نیم تا حد اکثر 1 میلیمتر الیویشن دارد. اگر با ارتفاع موج R در لیدهای V1 تا V3 مقایسه بفرمایید، این میزان افزایش قطعه ST قابل توجه ارزیابی میشه. نکته مهم دیگری که باید توضیح داده شود، تطبیق علائم و یافته‌های بالینی با نوار قلب است. اگر در این بیمار حادثه کرونری به آنفارکتوس بطن راست منجر شده باشد، بیشترین تغییرات باید در لید V1 که مستقیما بر روی بطن راست و سمت راست سپتوم بین بطنی قرار دارد دیده شود.
و اگر چنانچه شما هم نسبت تغییرات قطعه ST با ارتفاع کمپلکس بطنی را مقایسه کنید، به همین نتیجه می رسید که بیشترین افزایش، یعنی حدود 40 تا 50% الیویشن در لید ویوان است و به تدریج با حرکت به سمت لیدهای پرکوردیال بعدی این درصد کاهش می‌یابد. همچنین وکتور آنفارکتوس به سمت قدام و بطن راست است و به همین دلیل از لیدهای پرکوردیال در سمت چپ یعنی V5 و V6 دور می‌گردد و شما ST دپرشن هرچند خفیف در لیدهای پرکوردیال لترال ملاحظه می‌کنید. بنابراین در این نوار قلب تطابق یافته‌های بالینی، نوار قلب و اکوکاردیوگرافی نشانگر آنفارکتوس ایزوله بطن راست است و در این مرحله کمتر شاهد تغییرات نوار قلب با یافته‌های بالینی منطبق با دیسفانکسیون شدید بطن چپ هستید. نبود تغییرات شدید در نوار قلب سبب شد تا بیمار با تشخیص نان ST الیویشن MI تحت درمان قرار گیرد. با توجه به شرایط بالینی و بیماری‌های همراه بنا به تصمیم پزشک اورژانس کاندید آنژیوگرافی اورژانسی نشد. متاسفانه شرایط وی رو به وخامت گذاشت و نوار قلبی را که ملاحظه می‌کنید در زمان تشدید علائم بالینی از بیمار گرفته می‌شود. در این نوار ریتم برادیکاردی سینوسی شدید با ریتم‌های اکتوپیک و تعدادی PVC قابل مشاهده است. تغییرات شدید STT در لیدهای اندامی و پرکوردیال دیده می شود. بیشترین نسبت ST الیویشن به آمپلیتود QRS در لید ویوان است که به تدریج در لیدهای پرکوردیال بعدی از میزان این نسبت کاسته می شود. هرچند قدر مطلق ST الیویشن در لید V2 و V3 شاید بیشتر به نظر برسد، ولی این یافته نباید شما را با آنفارکتوس آنتروسپتال به اشتباه بیندازد. نکته مهم دیگر عدم خنثی شدن وکتور آنفارکتوس بطن راست با آنفارکتوس دیواره خلفی بطن چپ در جریان انسداد RCA هست. به همین دلیل شما آنفارکتوس بطن راست را با وضوح بیشتری در این بیمار می‌بینید. از این جهت معتقد هستند که آنفارکتوس بطن راست در انسداد شریان‌های RCA دیمینیوتیو بهتر می‌توان مشاهده کرد، زیرا وکتور متقابلی برای خنثی سازی آن یعنی آنفارکتوس پوستریور وال الوی وجود ندارد. نکته مهم دیگر که در ویدیوهای قبلی نیز متذکر شده ام الگوی نوار قلب بروگادا در آنفارکتوس های بطن راست می باشد. هرگاه RVOT ترکت به دلیل ایسکمی و آنفارکتوس، آمبولی ریه، مانیپولیشن در حین جراحی قلب و غیره تحت فشار قرار گیرد، می تواند نمای شبیه به بروگادا ایجاد کند. به الگوهای ایجاد نوار قلب در بروگادا که در ویدیوهای قبلی اشاره کرده ام مراجعه بفرمایید. به همین دلیل در تشخیص سندروم بروگادا باید بیماری ایسکمیک زمینه‌ای بررسی و رد شود. در این بیمار لازم بود توجه بیشتری به یافته‌های معاینه فیزیکی صورت می‌گرفت، یعنی همزمانی هایپوتنشن با نبود رال واضح در ریه‌ها و برجسته بودن ورید جوگولار به خصوص کوسمال ساین یعنی پاسخ پارادوکس و برجسته تر شدن ورید جوگولار در زمان دم اهمیت زیادی داشت. در این صورت و با تشخیص احتمالی آنفارکتوس بطن راست، پزشک لیدهای سمت راست استرنوم یعنی V3 تا V6 راست را از بیمار می گرفت و در صورت تایید آنفارکتوس بطن راست از درمانهای اختصاصی آن برای کمک به بیمار استفاده می کرد.
خواهش میکنم قبل از به پایان رسیدن این ویدیو به نکات مهم بالینی در ارتباط با آنفارکتوس بطن راست توجه بفرمایید. تجویز محتاطانه مایع اساس درمان این بیماران قبل از ریواسکولاریزاسیون را تشکیل می‌دهد. توجه به فشار پر شدن بطن راست ایسکمیک بسیار مهم است، زیرا بطن راست تأمین کننده پرلود بطن چپ است و از طرفی با گذشت مدت زمان کوتاهی از خونرسانی به بطن راست ریکاوری سریع و قابل قبولی دارد. توجه داشته باشید هر متسع کننده بستر مانند نیترات ها و یا کاهنده حجم خون مانند دیورتیک ها به وخیم‌تر شدن اوضاع بیمار می انجامد. به همین دلیل حتی تجویز مورفین باید بسیار دقیق و با احتیاط باشد و حتی الامکان از تجویز آن اجتناب نمود. در میان اینوتروپ ها باید به دوبوتامین توجه کرد، زیرا نه تنها به افزایش قدرت کانترکتیلیتی بطن راست می انجامد، بلکه ممکنه با کاهش مقاومت بستر عروقی ریه خروج خون از بطن راست را تسهیل کند. تجویز نورادرنالین در مراحل بعد قرار دارد. از دست رفتن انقباض مناسب دهلیزی در آنفارکتوس های بطن راست با اختلال همودینامیکی باید سریعا اصلاح شود. چه کاردیوورژن الکتریکی در زمان بروز فیبریلاسیون دهلیزی و چه تعبیه پیس میکر موقت دو حفره‌ای در بیماران با بلوک قلبی برای ارتباط مؤثر بین دهلیز و بطن. بدیهی است که ریپرفیوژن قلب همیشه در این بیماران دارای اولویت و اهمیت است. امیدوارم دیدن این ویدیو برای شما نکات آموزشی به همراه داشته باشه. حتما تجربیات بالینی خودتون رو با من در میان بگذارید. مراقب خودتون و بیمارانتون باشید. به امید دیداری دوباره.